اسم بازی اینی که اینجا میبینید استنلی پارابل. خب یه بازیه اصلا هیچ وقت نمیفهمی قضیهش چیه. خب بازی به این صورته که میگه تو اسمت استنلیه ولی اسمت استنلی نیست، تو هستی ولی نیستی، تو میری ولی نمیری تو میخوابی ولی نمیخوابی، یه همچی چیزی گفتن. بازیشو من تا حالا نرفتم، الان بار اول داریم میریم و نمیدونم منظور چیه. احتمالا مغزتون چیز میشه دیگه، میپاچه دیگه. اگه بتونیم محتوای بازی رو بفهمیم خیلی خوب میشه. سلام کال آف گیمر، شهریار سلام، خوبی؟ پاندا تی ان تی، شهریار، امین ابرامزاد، شهریار سلام قربونت عزیزم. امین خوبین؟ خوشین؟ خوبین بچه ها؟ بذار یه تعدادم بچه ها بیان ببینیم تو آپارات هستیم. بله بله اوکی. یه جورایی شبیه قضیه کوانتوم. آره دیگه یه چیز دست خودت باید درک کنی قضیه چیه دیگه، تو بفهمی به ما توضیح بدی. من که فکر نمی کنم از این بازی ها چیزی بفهمم، خیلی درگیر کننده است. به حرف راوی گوش کنی، آره یه همچین چیزه، فقط لو ندید بچه ها بی زحمت. دقیقا حرف راویه، صحبت میکنه، فقط انگلیسیه دیگه، من باید ترجمهش کنم براتون. اوکی استارت شروع میکنیم. بله the end is never. هیچ وقت پایان نیست، هیچ وقت پایان نیست، پایان هیچ وقت نیست، پایان هیچ وقت نیست. This is the story of a man named Stanley. این داستان مردی به اسم استنلیه. Stanley worked for a company in a big building. استنلی توی کارخونه کار میکنه، اسم کارمند 427. 427's job was simple. کارش خیلی ساده است. میشینه رو میزش و دکمه های کیبورد رو میزنه. این منم مثلا. دستور از بالا بهش میاد، میگه کدوم دکمه رو بزن کدوم رو نزن. میگه این کاری بود که هر سال و هر روز و هر ماه انجامش میده. تمام وقتشو تو این اتاق میگذروند و هر دستوری بهش میومد میگفت این دکمه رو بزن میزن و خیلی خوشحال بود. استنلی احتمالا ماییم. یه چیز عجیب غریب اتفاق افتاد که استنلی رو عوض کرد، هیچ وقت فراموشش نمیکنه. یه روز نشسته بود دید هیچ دستوری بهش نمیاد، هیچ کسی نبود هیچ دستوری بهش بده، هیچ کی نبود حتی سلام بهش بده. کاملا تو قرنطینه بود، یه چیز عجیب غریب اتفاق افتاده بود. Stanley found himself unable to move for the longest time. میگه As he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. میگه ساعت‌ها نشسته بود و تو اون حالت مونده بود، هیچکی دستوری بهش نمیداد، احساس کرد تو قرنطینه است و بلند شد حالا ببینه قضیه چیه که امروز اومده سر کار و هیچ اوردر دستوری بهش نمیاد که انجام. خب اینجا آفیسشه، این آفیسی بوده که سالها نشسته بوده و هر دستوری می اومده انجام میداده. ببینیم تلفنش کار نمیکنه، کامپیوتر همین حالت مونده. خب میریم جلو ببینیم اتاق 428 باز نمیشه، اتاق 429 هم باز نمیشه، هیچکی نیست تو این اتاق، همه کارمندا رفتن. چه معنی داره؟ تعطیل بود. خب میگه بریم اتاق جلسه، شاید تو اتاق جلسه باشن. He couldn't find a trace of his co-workers. بزنم چی بود؟ یه تیکش متوجه نشدم. خب اینجا تو اتاق کارمندا که کسی نیستش، بریم اتاق جلسه ببینیم واقعا شاید کسی اونجا باشه. چرا هیچکی نیست؟ در رو وا کنید، کارمندا کجان؟ احتمالاً کرونا اومده همه رفتن تعطیله، این خبر نداشته اومده سر کار. بله
من یه ذره دیر اومدم. مهدی دیر اومدی، تازه شروع کردیم بازیو. بازی دیگه بعد از اول ببینی توضیحاتش رو داد دیگه. یارو کارمنده، هر روز میومده سر اتاقش، بعد بهش دستور میدادن این کارو بکن اون کارو میکرد. همیشه When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. آها قضیه اینی که داستان داره تعریف میکنه. خب یه داستان داره میگه مثلا داستان ما اینجوریه. یه فردی بود به اسم استنلی که توی شرکتی هر روز میرفته سر کار و سلام نیما خوبی؟ هر روز میرفته سر کار و هر دستوری بهش میومده همون انجام میده. پشت کامپیوتر میشسته، بهش میگفتن اینو بزن اینو میزد، اینو بزن اینو میزد، تا اینکه یه روزی اومده دیده هیچکی نیست بهش هیچ دستوری بده و پا شده اومده تو چیز میبینه هیچ کسی نیست تو محل کارش. الان این راوی داستان، خب این یارو که داستان تعریف میکنه، میگه استنلی از در سمت چپی 2 تا در باز دید و از در سمت چپی رفت. خب حالا این بستگی به ما داره، ما از در سمت چپی بریم حرف راوی رو گوش کنیم یا گوش نکنیم. خب به نظر شما حرف راوی الان گوش کنیم یا گوش نکنیم؟ شاید اصلا کلا داره زر میزنه به اصطلاح، شاید هم راست میگه. راوی راست میگه، دروغ میگه، از در راست بریم یا در چپ؟ یه نفر بگه من برم اون در. بازی مسخره است، هیچی نداره، فقط باید راه بریم و خب داستانش رو لابد متوجه نشدیم. الان به حرف راوی ما گوش نمیدیم، ما در راست میریم. خب اوکی کسی حرفی نزد، اوکی ما در راست میریم. میگه این راه درستی نبود و استنلی هم میدونست که این راه درستی نیست. میگه شاید رفته تو اتاق لانج چیز کارمندا که میخواد مثلا یه سلامی بهشون بده. این راه درست نبود که بره اتاق چیز. بره ببینیم چی میشه. خب yes. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed. خب میگه اومده اینجا شاید Stanley simply stood here, drinking it all in. خب میگه اومده اینجا که یه حالا گردشی بکنه قبل از اینکه بره اتاق چیز. چادو پیام میگه بعد یه چیزی بنوشه ولی من ننوشیدم. So utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really. یه لحظه بچه. خب اینم از این. اوکی. خب میگه قرار بود که چیزی بخوره و اینجا استراحت کنه ولی اون کارو من انجام ندادم و میگه میگه خستش کرده، میگه اعصابشو خراب کرده که اینجا هیچی نیست. یا شاید این دلیلی بوده که همه رفتن. Barda 1478 is now following. مرسی باردا. Waiting for more dialogue, but when a long time had passed and there was no more, he decided that the game was trying to send him a message. میگه شاید اینجا مدت‌ها وایستاده و خسته شده، شاید یه پیامی رو قراره اینجا بهش بفرسته. احتمالاً میگه یعنی حرف منو گوش کن. الکی دور خودت نچرخ، گوش کن به حرف من. من میدونم این دروغ میگه، من نمیخوام حرف اینو گوش کنم. اینش هم خورده. خب بریم از این اتاق بیرون ببینیم چه خبر. میگه خسته شد از اون اتاق، بالاخره اومد بیرون. برگشت سر کارش. حالا میگه اولین در سمت چپ رو گرفت، رفت تو تا به کارش استارت بزنه. حالا همین در رو برم یا نه؟ شنگولی اینو قبلا رفتی؟ اوکی. داستانشو فقط لو ندی که ما بقیه بچه ها متوجه. چرا چت توییچ رو نمیبینی؟ برای اینکه الان پیام دادی. آها برو رول پلی. نه رول پلی نمیرم. ببینید وقتی یه نفر یه بازی استارت زده نمیان بهش بگن که بازی رو عوض کن. یک نفر. قوانین استریم هستش. خب در سمت چپی رو برم. این دفعه حرفشو گوش بدیم. حرفشو گوش بدیم یا گوش ندیم؟
گوش بدیم این دفعه. اون سریو گوش نکردیم، حالا این دفعه رو گوش بدیم. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door and got back on track. خب میگه مستقیم رفت از در آفیس رد شد رفت اونور. ولی ما این دفعه نمیخوام حرفشو گوش بدم. نرو، یعنی باید آزمایش بشی. بذاری ببینم. میخوام از اینجا برم. آسانسور سوار شدم. اصلا اون دری که گفت و نرفتم. اصلا نبودیم. ببین Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. میگه استنلی To get back, he needed to go from here it میگه استنلی خوشش نیومد که بره سر کارش و به کارش برسه، خواست که بره یه دوری بزنه تو آفیس ببینه اوضاع چیه. حسن نبودی. ببین این یارو داستان که تعریف میکنه یه قضیه‌ای رو میگه، بعد ما باید آیا گوش کنیم یا گوش نکنیم به حرفش. و خیلی جا رو من گوش نمیکنم، خیلی جا رو گوش میکنم. ببینیم درستش چیه. خب این مسیری که گفت و فعلا نیومدیم، الان توی حرف دیگه اومدیم. Oh no, it's to the right, my mistake. یه در بعد از سمت راست بریم. خب شاید از همینجا هم بشه رفت. باز کن. نمیخوام حرف تو رو گوش کنم. آقا من کیو باید ببینم؟ مسخره نکن. No, not the right. Why would I have ever said it was to the right? What was I thinking? It's clearly... Oh dear, would you... مسخرم کردی؟ کتابو داره میاد، کتاب ورق میزنه میگه نه اشتباه بود داستان بذار اینجوری نبود، ببخشید. در سمت چپ راست چپ راست. آها پیدا کرد. I've got it now. This story is absolutely, definitely this way. مطمئنی؟ برم؟ سرکار نذاری نبندی این درو. مهدی رضایی سوالایی که میپرسیم الان نمیتونم وسط بازی جواب بدم. خب این ماشین راه بسته، از اینجا میریم. اوکی. نه. This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoil. نباید تو اینجا باشه، این اشتباه. تمام داستان رو اینجا لو میده. نباید از اینجا بفهمی. این همه کارمندان که یکی اخراج شده، اسمشون تمام Rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning. میگه بازی از اول استارت کن. We don't want us so far off track. Okay, from the top. نه. برگشت از اول. با تو نیستم. آها مهدی با من نیستی. اوکی برگشتیم از اول. یا خدا فکر کنم هی باید این قضیه رو تکرار کنیم که من حرف اینو گوش بدم یا گوش ندم که بتونیم با آخرش برسیم. مغزمون میترکی که. خب الان تا اینجا اومدیم. خب الان میریم به اونجایی که دوتا دره برسیم. پس این دفعه در چپیه رو بریم دیگه، چیزی که خودش گفته رو بریم. خب داستان اینجوری بود. در باید در میگه به خدا من بازی ریستارت کردم. چرا چیز شد؟ بابا ما داستان عوض نکردیم، این دوتا در باید باز میشد. Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. It was right here just a minute ago. I know for sure that it's here. بابا این دوتا در باز بود. میگه خود راوی هم گیج شده. مخش Let's find the story. جو اول فصل همه درها رو باز کرد. کدومشو برم؟ هر ریستارت یه داستانه هست. آره ظاهرا همش توی داستانه، یعنی اینجوری نیست که ریستارت با همه 8 تا در باز شد. 1 2 3 4 5 6 تا در باز شد. کدوم بریم؟ خب از در اولی بریم. بسم الله الرحمن الرحیم. این همون دره دیگه درسته؟ آره. I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we just میگه مطمئنم قبلا اینجا داستان داشت ولی الان نیست داستان. We'll ever progress by starting over and over again, but it's got to be better than this.
Okay, let's give it a shot. Why خب not? از اینجا میگه بذار از اول بریم. من گوزپیچ شدم، داستان خراب شد، از اول. His co-workers were gone. What could it mean? Perhaps he had simply missed a memo. باشه دیگه تکرار نکن داستانو. میریم جلو. وارد این اتاق میشیم. Okay, it's worse. I might be remembering. درا کو؟ It's درا possible کو؟ the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything? راوی میگه من داستان اینجوری نبود. داستان اصولا قرار بود ما ریستارتش کردیم باید همون تکرار قضیه قبلیه باشه ولی نیست. من ببخشید اشتباه کردم. حالا باید از اینوری بریم ببینیم داستان چی میشه. الان اینوری برمیگردیم. چایی چه ریخته اینجا؟ خب برگشتیم دوباره همون اتاق اولیه. همه چی عوض شد یعنی. میگه الان داستان درست شد. دقیقا چی الان درست شد؟ چه فرقی کرد؟ بس تهش چی داستان درست شد؟ بابا برعکسه. ای بابا. خب الان باید برگردیم. الان این تهش هم بسته است بود. یه اتاق دیگه شد. شت پشمام. هر تصمیمی اتفاق جدید. خود راوی میگه من اینجا رو نمیشناسم. اینجا کجاست؟ میگه آیا جزء داستان؟ نمیدونم، فکر نمیکنم. میگه فکر نمیکنم این داستان من باشه. Do you remember, Stanley? یادت میاد؟ Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing, how about this? You win! Congratulations! میگه تو برنده شدی. آفرین، مبارکه. همین بود بازی؟ Good job. میگه پولتو دادم، خسته نباشی. بازی نه درست نیستش. میگه خودمونم میدونیم تو کار خاصی نکردی که برنده بشی. نه اشتباه، برنده نباید بشی. رید بود. خفه شو ببینم تمومش کردون. من برنده شدم. یه چی داست بازم ریستارت. وای بازم ریستارت. ای خدا. خب این دفعه مسیر رو زمین کشیده. I've got a solution. This time to make sure این دفعه مسیر بازم کشیده. of the Stanley Parable adventure line. خب این دفعه مسیر رو باید بریم. How simple is that? میگه چقدر راحته. ببین خط برات کشیدم، تو این مسیر باید حرکت کنی. گوه خوردی. من نمیخوام اون مسیر تو رو برم. ریدی. تو خود داستان اگه درست تعریف میکردی الان به مقصد درست میرسه. ما اشتباه میخوام برم. من مسیر رو برعکس میرم از این ور. No, I'm down. We're leaving it up to the line from now on. میگه من خسته شدم. باید حتما هم خطه برم. ای بابا. نمیشه گوش نکنم به حرفت همین دفعه؟ نه مثل که باید همینو بریم. بازی چیز کارت. آقا من نمیخوام حرف تو رو گوش کنم، مجبورم همین خط رو برم. بچه نت یکم لگ شد. See? The line knows where the story is. It's over in this direction. Onward, Stanley, to destiny. باشه. Here's a thought. Wouldn't wherever we end up be our destination, even if there's no story there? Or to put it another way, is the story of no destination still a میگه آیا داستان ما اینه که هیچ داستانی نداریم؟ یا آیا هدف ما اینه که فقط یه مسیر رو بریم برسیم به هدف؟ نه. میگه اجازه بده من یکم فکر کنم ببینم شاید داستان همینه. داستان همینه که هیچ داستانی نباشه. Now, if my experience of your existence rests inside of your subjective experience of this office, is this office in fact the skeleton of my میگه آیا وای ریدم experiential mental subjective construct? چقدر پیچیده است.
That got a bit weird back there. میگه آیا این تصور منه که تو وجود داری، تو وجود نداری که حرفو گوش بدی؟ شاید من گیج میزنم. چی شد؟ موزیک چرا گذاشت؟ برمیگرده به اتاق خودم. برگشتیم اتاق خودم. دقیقا همین خط زرد رو تو تهش میرم. واقعا خسته شدم. همین خط زرد رو میرم. موزیکشو بذار کم کنم، صداش خیلی بلنده. کم نشد که. کم شد که. دقیقا همین خط رو دارم میرم. هر چی که بگه رابی، مثلا حرف رابی. آها ایوان، دقیقا همین کارتو. چرا رو دیوار میری داداش؟ راه درست نشون میده. به خدا اسکلم کرده باشی دیگه حرفتو گوش نمیدم. وا اینجا چرا اینجوری بالا این پریده؟ حاجی این چه وضع خطکشیه؟ ریدم. علامت سوال داریم. اسکلم کرده. یارو داره گولم میزنه مهدی. خب چیکار کنم؟ حرفشو گوش ندم کجا برم؟ راه دیگه نداریم برام. خب ظاهرش عوض میشه حالا اینجور. ببینیم چیه. خوش اومدید بچه ها. من کلا همین خط رو میرم. واقعا کشش ندارم یه کاری دیگه بکنم. قطع کن موزیک. آها میگه نرم بودن خط رو ببین. به به اینجا ویبره میزنه. دو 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 دو. میریم تو. برگشتیم به آفیس؟ چرا؟ نه از اینجا میرم. میگه آیا این داستان برات آشنا نیست؟ شاید اون یکی خط رو باید میرفت. آها باز رسیدیم همین اینجا داستان رو. نه باید دوباره برسیم اینجا. اشتباه. قطعشون کنید. ریستارت کرد با دهن سرویس. فکر کنم آها ادامه داستانه. یه لحظه بچه‌ها اجازه بدید من برگردم. هنگ شد. بله خب بچه‌ها، خب حسن آری اسیو خوبی خوشی؟ خب بریم ببینیم بقیه‌اش چی میشه. بازم همین خط رو ادامه بدم. در رو میبندی؟ میگه بذار بی خیال این خطه بشیم. بذار حرف داستان من، بذار یه داستانه میخوام زیبا برات بسازم، با اون داستان بریم جلو. صدای یارو خوشش نمیاد. میگه از این ور برو، بذار این داستان جدید بسازیم، تکراری نباشه. راه دیگه هم ندارم، مجبورم از همین راه برم.
بله میگه بازی الان خیلی جذاب شد. ریدم به این جذابیتت. بازی جذاب. حالا میخواد یه داستان بسازه. داره فکر میکنه. میگه به نظر چه داستانی بسازیم؟ دور خودم دارم میچرخم. داستان تو بساز تمومش کن بابا. آها خب یه مسیر برام مشخص سر کن. بعد جوری بری که دوباره برسی همونجا. والا جوری نمیتونم برم. من این راه دیگه ای ندارم غیر. باز رسیدیم اینجا. که باز رسیدی به این خطه. میگه هیچ خطی نباید بری. میگه بیخیال این خطه بشو همینجوری راه تو برو. خب راه دیگه ای هم نداریم غیر از این خطه داشت. میریم دیگه. میریم ببینیم چی میشه. محمد من خواستم نصب کنم کرکم نصب کردم میزنم رایکن میگه دیتا نات فاند. من اصلا کرکم نکردم. کرک نمیخواست. خب حالا اومد دوتا در اتاق. میگه بعد یا تصمیم بگیریم. میگه از این به بعد دیگه کنترل بازی دست ماست. کنترل داستان. میگه من باید یکم فکر کنم. صبر کن فکر کنم. یکم اینجا دور بزن. اسکلش کن. اسکلش کنیم. بذار یکم اسکلش کنیم. اینجا راه بره. یه بعد یه در معکوس باشه که دوباره برگرده اینجا. بعد دوباره دور بزنه بیا اینجا. سر کارمون گذاشته. بذار ببینیم در سمت راستی ما رو میبره اونجایی که میخوایم. اگه در سمت راستی ما رو اونجا ببره پس در سمت راستی درسته. اگه نباشه که نه نیست. اسکلمون کرد. خب میگه در سمت راستی. نمیشه این یکی هم وا کنیم. من مجبورم یه حرف تو رو گوش بدم. اوکی. چی شد؟ میگه این پایان گیج کننده رو تو 16 دقیقه است داری بازی میکنی. بازی گیج کن. این مراحل بازیش بوده مثل این که از اون اتاق باید بیای بیرون. بعد بری تو اتاق مانیتور. بعد بری استارت رو بازی کنی. بعد یه ریستارت اول. بعد ریستارت دوم. بعد ریستارت سوم. که این سبک باز 8 تا ریستارت داره. آخرش هم نوشته استنلی میمیره. هدف از ساخت این بازی چیه؟ والا هنوز تمامش نکردم بفهمم. من نمیخوام بازی همش ریستارت کنم. من میخوام یه داستان خوب داشته باشه. که من ریستارت نمی کنم. ریستارت نمی کنم. ریستارت نمی کنم و ریستارت نمی کنم. و تایمر ایستاد. زمان ایستاد. میگه آیا ما این مسیر رو چیز کردیم؟ استاپ کردیم؟ حالا از یه مسیر دیگه بریم. میگه آیا اتفاق میفته؟ خب چیکار کنیم؟ یه باید صبر کنیم به نظرم. یا این داستانی که تو میپسندی؟ میگه زندگی در مورد یه سفره، نه اون چیزی که از قبل تعیین شده. پس ریستارت کرد. لعنت به آخرش ریستارت کرد دوباره. مهدی شهریار نه امروز فقط این بازی رو میرم. امروز رول پلی نداریم بچه ها. هی من رول پلی برم اون یکی یه چیز دیگه میگم. خب دوباره از اول شروع شد. دوباره داریم میریم اتاق جلسه. استنلی حرکت میکنه به اتاق جلسه. میرسه به همون اتاقی که دوتا در داره. دوباره مثل اولش شد. خب دوباره همون داستان. این دفعه از سمت چپیه بریم که اون سری اشتباه رفتیم. این دفعه حرفشو گوش بدیم. ببینیم آیا واقعا میرسیم به اتاق میتینگ جلسه. آها اتاق جلسه رسیدیم. هیچکی نبود اینجا.
اگه زود تموم شه چی؟ شاید. چی میگی باید بری همونجا تا عصبانیش بازی رو تموم کنم. الان بازی شروع شد. آره بازی الان تازه شروع شده. خدا یا بس دیگه. سلام سزدا 2000 خوش اومدی. خب بریم دیگه. اتاق جلسه کسی نبود. میگه هر کسی متفاوته. 100% متفاوته. بریم ببینیم بقیه‌شو بگو. میگه باید بره بالا به سمت اتاق رئیسش. بریم بالا. اون خط زرده اومدیم تا اینجا ولی نرفتیم بالا. بریم بالا. اوکی. اتاق رئیس پیدا میکنیم. اما حسین سلام خوش اومدی. خب اینجا اتاق رئیسشه. رئیس هم نیست. درم بازه. چه اتاق خفنیه. در بسته است. هیچ کاری نمیشه کرد. بریم این سمت ببینیم. اینجا در باز میشه. اینجا هم باز نمیشه. پنجره. آها اینجا مسیر کتابخونه‌شه. در بسته شد. اومدیم تو اتاق. شوکه شده. گیج شده. میگه چه راز و رمزی اینجا هستش. میگه اتاق رئیس یه دونه اتاق 2845 شماره رمز چیزش. میگه رئیس کلید رمز گذاشته برای چیز نمیدونم صندوقش چی 2845. 2845 صندوق از کجا پیدا کنیم؟ 2845 28 میگه هیچ کاری نتونست بکنه. آها اینها 2845 نشد از اول. 20 Mohammed Zero Sarada is now following. مرسی بابت فالو محمد. 2845 درست بود. زدیم. بسته شد که همه چی. آها مسیر عوض شد. یه اتاق جدید باز شد. حاجی این حاجی برای والورانت باید فیلتر شکن بزنیم. آره یا فیلتر شکن باید بزنی یا از این سرویس های کاهش پینگ و اینا استفاده کنی. تحریم و DNS هم میتونی بزنی. DNS خیلی بهتره. این چه بازی لاقل هلو نیبرم نمیرفتی. مافیایی چیزی میرفتی. اینم میریم اونم میریم اون یکی هم میریم همه رو میریم. بچه اصلا نگران نباشید. این چه بازیه. 2 نفر دوست دارن 2 نفر دوست ندارن. 3 نفر میگن رول پلی. نمیتونم من همه رو با هم همزمان برن. تو رو خدا انقدر نگید اینو برو اونو برو. مرسی. خب حالا اینجا تاریکه هیچی نمیبینم. خب اینجا فقط یه راه داره دیگه. باید بریم از آسانسور پایین. DNS چجوری بزنم؟ سرچ کن عزیز من. گوگل داریم. Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself. خب میگه همین چیزی که داشت میرفت احساساتش گیج شده بود. When for years it had never occurred to him. تا حالا بعد چند سال همچین اتفاقی براش پیش نیومده بود. میگه براش خیلی سوال بود که چه اتفاقی افتاده. واقعا هم سوال. رفته کجای شرکتشون. چیشه اینجا؟ موتورخونه شه؟ آها کارخونه کنترل ذهن. اینجا کارخونه کنترل ذهنه. اوکی میریم تو ببینیم. وارد کارخونه کنترل ذهن میشیم. بکنم تا الان ذهنش اینجوری کنترل میکردن که سر کار میرفته. با این دکمه لامپو میزنیم. What horrible secret did this place hold? میگه اینجا چه اتفاق عجیب غریبی قراره بیفته. و مسیر رو میره تا بفهمه که واقعا قضیه چیه. چراغ رو روشن میکنه. حرکت میکنه.
اینجا دکمه دوربین رو میزنیم. Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number. همه مانیتورها روشن شد. تمام کارمندا رو اینجا توی یه مانیتور نشون میده. تمام کارمندا رو ذهنشون رو اینجا کنترل میکنن. اینجا آزادی معنی نداشت، همه چی تحت کنترل بوده. اتاق من کدوم بوده؟ یعنی این احتمالا خداست همه رو اینجوری داره کنترل میکنه، یه چیزی توی مایه هاست. اما حسین ببین عزیزم، من الان میخوای قطع کنم برم دسکتاپو باز کنم برای دی ان اس زدن رو یاد بدم؟ این بچهای دیگه که ویدیو میسازن برای چی میسازن؟ برای این میسازن که بچه‌ها سوالاشونو برن حل کنن. الان وسط استریم میگی به من یاد بده چجوری دی ان اس بزنم. نمیشه عزیز من، در نظر بگیر آخه نمیتونم تو این شرایط. تو یه مانیتور که نیست. خب میزنیم بالا ببینیم چی میشه. میگه آیا استنلی تو تمام این دوره تحت کنترل یه نفر بود؟ به خاطر همینه تمام احساساتش آیا تحت کنترل بوده؟ تو این شرکت اینجوری کار میکرده؟ همه همینیم دیگه، تحت کنترلیم دیگه همه جا. نه میگه باور نمیکنه، همچین چیزی امکان نداره. کل زندگیش یعنی یه نفر کنترلش میکرده؟ امکان نداره همچین چیزی. یا آیا ممکنه یه نفر همچه کنترلت کنه؟ خب باور نمیکنه، سخته واقعا. اینجا مرکز عملیاته. تا اینجا آفلاینه فعلا، کنترل ذهن آفلاین. همه چی میگه از این اتاق کنترل بررسی میشده. آفلاینه همش. میگه همه زندگیش اینجا تحت کنترل بوده. میگه اینجا رو میخواد برای همیشه نابود کنه. یعنی چی تحت کنترل بوده؟ نمیشه که. حاجی دیروز میدونین چرا بیشتر تو کال آف بات بودن؟ چون این سری مود جدید تو بتل اومده بودن، همه اونجا بوده. ببینم میگم هم داری تو آپارات استریم میگم هم تو تویچ. آره عزیزم، هم یوتیوب هم هستم. تویچ، یوتیوب. خب کنسول دیسیبل، همه چی آفلاینه که چرا تحت چیزاشون. خب همه چی آفلاینه، مایند کنترل آفلاینه. بریم از اینجا ببینیم راهی هست بریم یه جای جدید. این آفلاینن، کجا باید برم من؟ پله داره؟ در بسته است، نمیشه. تاریکه. خب اینجا با پله بیایم پایین ببینیم اینجا کنترل میشه. چیکار باید بکنم؟ خب کامپیوترها روشن. اینجا نور روشنه، شاید اینجا باشه. آره خودشه. همه سروراش آفلاینه که. بریم تو این اتاقا. Mind controls idle waiting input. میگه فعلا قطع کنترل ذهن، منتظر اینپوته. دستور ورودی باید بهش بدیم. خب کامپیوتر چه جالب. اینجا مرکز پاورشه، از اینجا روشن و خاموش میشه کردش. حالا از اینجا میخواد کلن آفش کنه، قطعش کنه. چجوری فهمه پیام رو میخونی؟ خب مجبورم دیگه. مجبورم الان، چون پیام خیلی هم چیز نیستش. اصلا جاد اوکی، اشکال نداره. شبت بخیر. شبت بخیر، خدافظ. اوکی خب آفش کنم. تموم شد بازی، تموم شد. یعنی آف کردم، یعنی قطع شدم. چی الان؟ سیاهی و اون حس غریب نامطمئن بودن. آیا تموم شده همه چی؟ آیا تموم شده؟ بله تموم شده. برنده شد. ماشین رو نابود کرد. از زیر دستورات یکی دیگه اومد بیرون. آزادی. نگاه میکنه بهش.
Even as the immense door slowly opened, حالا که در آزادی باز شده هنوز نمیدونه که چقدر پازل دیگه تو راهش هست. How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? آیا رازهای دیگه هم تو این ساختمون هستش یا نه؟ He realized none of this mattered to him. حالا میفهمه که هیچی براش مهم نیست، فقط آزادی مهمه. But happiness, perhaps his چیزی goal که had not been to understand, but to let go. شاید این مهم نبوده براش. What to این که فقط تلویزیونه که whatever life این که فقط مانیتوره. will be his. آیا زندگی واقعی این الان؟ To know. یا مانیتوره؟ Perhaps the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. برای رول پلی فیلتر شکن نمیخواد. نه 5M نصب میکنی فیلتر شکن نمیخواد. همین. حالا مثل این که رسیدیم مانیتور بود رفتیم وارد دنیای واقعی شدیم. Stanley felt the cool breeze upon his skin. The feeling of حس خوبی رو پوستش داشت. immense possibilities. آزادی، هوای خوب، هوای پاک. This بله was exactly the way این دقیقاً چیزی بود که میخواست. meant to happen. چیزایی که باید حس کنی. حالا حسش برگشت و استنلی خوشحال بود. تموم شد. مثل این که چقدر زود نیم ساعت نشد تموم شد. بچه خسته نباشید دیگه بریم. یه کاری ندارید خیلی خوبه که ممنون از این که اومدید. اون یه چیز داستان بود یا هنوز با داستان هست؟ فکر کنم 4 تا مانیتور. All of his co-workers were gone. باز دوباره برگشتیم اما اول داستان. خب مسیر رو میریم اتاق جلسه حرکت میکنیم. امیدوارم همون قضیه تکرار نشه، عوض شه. خب میریم اتاق جلسه. خب این همون اتاق جلسه. اینجوری نبود، به خدا اینجوری نبود. اتاق جلسه این شکلی نبود. دو تا دره. بازم میگه برو در سمت چپیه. بریم در چپی برم. یه پایانش بود. چند تا پایان داره تا کاملا تموم شه؟ این بار به حرفش گوش ندادم. دست اولم گوش نداده بودم. خب بیا دفعه اولم همینجوری رفته بودم. دقیقا دفعه پیشم همینو رفته بودم. اومد اینجا گفت باید یه نوشیدنی بخوره. What a beautiful room. What a gorgeous room. خب با این نمیستیم. این سری این دره رفتیم درسته؟ آره این دفعه از این در نمیرم. میگه استنلی خیلی اسکل بود که حرفایی که ما میگفتیم و گوش نمیکرد. از این مسیر دیگه میره. دیگه رفتیم دیگه. خب الان اینجا رو بریم. خب اینجا چیه؟ پنالتی فور میس. خب بیا پایین. میگه استنلی فکر میکنم داری اشتباه میری. میگه نباید. میگه داستان در مورد توه، چرا گوش نمیدی؟ Someone you've forgotten about. Please, stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for میگه تمام تصمیم‌ها را لطفاً خودت انجام نده. به حرف منم گوش کن. your chance to redeem yourself. میگه اینجا تنها راهیه که بتونی دوباره خودتو ثابت کنی به من. به زندگیت برگردی. میگه اون منتظرته. نمیدونم زنشه کیه. That's her, Stanley. You need to be the one. زنشه. میگه داره زنگ میخوره. جوابشو بده. If you can truly place your faith in another, then pick up the phone. میگه تلفن رو بردار. چرا با این لحن صحبت میکنی؟ نمیخوام حرف تو رو گوش بدم. تو آدم کثیفی هستی. گوش نمیدم. جواب نمیدم. تو آدم کثیفی هستی. خوشم نمیاد. نه گوش نمیدم. بسته دیگه، قطعش کن تلفنو. گوش نمیدم آقا، گوش نمیدم. باور کن گوش نمیدم.
تازه پورتال هم تو این بازی هست. چه جالب. آقا تو رو خدا قطع کن دیگه بابا. نمیخوام جواب بدم. نمیفهمی نمیخوام جواب بدم. باید جواب بدم. تلفن آها از برق بکشم بیرون. آها کشیدم بیرون. دیگه امید بهش داد. نه جواب ندادم بابا. داشت تعریف میکرد که تلفن رو برداشت و امیدوار شد. ولی میگه چیکار کردی؟ اینو میگه به تو آپشن نداده بودیم. میگه ها این خارج از چیز من فکر کردم. میگه اصلا این جزء انتخابا نبود. پیش بینی نکرده بودیم هم چی کاری انجام بدیم. حالا میگه موزیک میاد. اون اتفاقی که قرار بود بیفته ولی نشد. میگه این کار اشتباهی بود که تلفن رو بر نداری و اصلا نمیشد. باید تلفن رو بر میداشتی. ما از یه راه دیگه رفتیم. که تو از کجای همچی فکری بزن بابا. من بچگی هم اینجوری بودم. اصلا فکرش هم نمیتونی بکنی من چی کار میکنم. میگه تو استنلی نیستی. تو یه آدم واقعی. تو تحت کنترل من نیستی. من گفته بودم تلفن رو باید برداری. تو استنلی نیستی. تو این مدت من اسکول کرد و من فکر کردم تو استنلی. میگه همه چی رو قبول نکردی. هر چی بهت گفتم رد کردی. I'm going to stop the game for a moment so we can educate you properly on safe decision making. خب میگه باید قبل از اینکه ادامه بدیم تو باید یکم یاد بگیری که حرف ما رو گوش بدی. تازه آموزش میخواد بدن. تصمیم میگه نباید تصمیم اشتباه بگیری. در این سناریو یک مرد به اسم استیون میگه میتونه این کار رو انجام بده یا میتونه این کار دیگه انجام بده یا میتونه این آتیش بزنه. آپشن داره. کدومش انجام میدی؟ آتیشش میزنی یا سیگار بهش میدی؟ that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. میگه وقتی نمیخوای با یکی حرف بزنی بذار حرفش تموم کن. چه ربطی داشت؟ I'm supposed to be having a back sack and crack. What? حالا تمرین قرار بکنیم چیزایی که یاد داده. Excellent. Making choices on a regular basis is the best part to a healthy decision-making process. یه تصمیم درست گرفتن مهمه. recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? 8 تا تصمیم در روز بگیری میگه من اوکی هم چیزی. Actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the یادت باشه infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. میگه اون توی وسط کهکشان تصمیمای تو اصلا مهم نیست. To test and reinforce the material covered in this video. خب حالا تمرین میکنیم. برگردون. دوباره تلفن رو واسه ما گذاشته. میگه حالا سیستم عوض شد. حالا میگه تصمیم گیری رو بهت یاد دادیم. حالا بذار ببینیم چه جوری تصمیم میگیری. آره حسن اگه گوش کنی استنلی هستی، اگه گوش نکنی خودتی. دقیقاً. من میخوام خودم باشم. گفت که اینجا برو. نمیشه اینجا نرم. خودم باشم. چیکار کنم؟ تلفن رو بزنم به برق. یه کاری باید بتونم بکنم که حرف اینو گوش ندم. تلفن رو بردارم. نمیشه تلفن رو برداشت. شد مستند. آره من اگه نتم قطع وصل شد DNS میپره. نه DNS نمیپره. مثلا فیلتر شکن نباید بزنی. DNS رو نصب میکنی. خب اشتباه شد. نباید حرفشو گوش میکردم. راه دیگه ای نداریم که باید هم این مسیر رو برم دیگه. سرداشو دوباره اومدم اینجا که
برگشتیم که میبردم اونور. حالا میگه فهمیدیم که انتخابای تو معنی داره، یه نمیتونیم بذاریم بمیری. یه تو رو برمیگردونیم خونه. میگه این مکان خیلی با واقعیت جور نیست. با الان کجاییم؟ نیما اونی که برات زدم؟ نه باز داریم برمیگردیم که من نمیخوام برگردم. نمیخوام برگردم داستان تکراری شه. به خدا نمیخوام برگردم. خب بریم ببینیم حالا شاید داستان یه چیز دیگه بشه. در سمت راست باز بود. برگشتیم اتاق همینجا که چای خوردیم قهوه. میگه از در سمت چپی اگه بری دوباره برمیگردیم به داستان و تو آزاد میشی که بری به دنیای خودت. آیا همینه؟ نه عزیز، ادمین برای کساییه که یه هفته کامل باشن دونیت هم بدن. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. میگه حرف منو گوش کن تا بتونی بریم. خب دوباره رسیده تا در. یه در سمت چپی رفت. دوباره شما بریم. گوش ندم. دوباره گوش نمیدم. اوکی. نه میگه نه چرا این کار کردی؟ برگرد برو همون جایی قبلی. نه گوش نمیکنم. یه راه دیگه به من بده. یه راه دیگه اینجا نمیخوام بابا، میخوام از این ور خودم تصمیم بگیرم. اینجا چرا به هم ریخته؟ دکمه هاش ببینم دکمه خاص دیگه هم داره. بالا پایین چپ راست کنترل میشینه. موسم چیزه همینه دیگه، کنترل میشینه. حاجی من میخوام خودم باشم، نمیخوام حرف این یارو رو گوش بدم. درو باز کن. چرا باید حرفشو گوش بدم آقا؟ اصلا مجبورم برم، راهی نداره. بچه اگه راهی میدونید بگید. ریز گیم چکون ماتریکسو به هم خورده. آره ماتریکس قاطی شده. در تکیه هم نداریم. کی گفتی؟ بس هست که مجبورم دیگه اونجا رو برم دیگه، مجبورم. خب اتاق جلسه چرا این شکلیه؟ باگ شده مثلا. داستان من ریدی تو داستان من. چرا؟ واسه چی ریدی تو داستان من؟ واقعا فکر کردی مثلا تو کی هست؟ فکر کردی چی کار میتونی کنی؟ فوش میده. شاکی شده راوی جان کنترل کن، یه نفس عمیق بکش. یه فکر کردی داستان من اشتباهه، میخوای برینی تو داستان من ولت. اصلا من قهرم. میگه اصلا من قهرم، نمیخوام. نه نمیشه، باید تمومش کنی. میگه نه کار منو خراب نکن. جوابش چیه؟ باید چیکار کنم؟ زیرم نمیشه رفت. میگه باید خاموش کنم بازیو، باید خاموشش کنم. مجبورم خاموشش کنم. خاموش کرد. صدای من کمه بچه، صدای من واقعا کمه. اینجا کجاست؟ میگه من اینجام، من هنوز اینجام.
with you. تو این جای خرابه و به هم ریخته با تو یه اسکل احمق. My entire game is destroyed. تمام داستان من ریدی توش. And you run it into the زحمت کشیده بودم این داستان رو درست کرده بودم. واقعا فکر کردی خنده داره؟ خواستی ویورات بخندم بهت؟ خواستی to be like Stanley. شیرین بازی در بیاری؟ فکر کردی خیلی بامزه ای؟ He فکر کردی understands that if I say to do something, there's a damn good reason for it. That thought. واقعا دلیل چی بوده؟ آره خواستم برینم به داستانت. دقیقا خواستم بچه ها بخندن. بچه ها بخندین. My story. گریه نکن بابا، درستش میکنیم. گریه نکن. دیگه اگه یه در سمت چپ رو میرفتی یه دونه جای بزرگی طبقه پایین بود میدیدی و خیلی هم روش زحمت کشیده بودم همچین چیزی رو. قطع شد. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always. باز دوباره برگشت داستان به همونجا. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors. خب میگه وقتی رسید به 2 تا در، حالا در سمت چپ رفت. وای کدومو برم؟ کدومو برم؟ برم راستیه دوباره؟ شادو؟ اوکی میرم راستی. No! Why did you do that? باز همون شد که. Hurry. وا. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. Stanley came to a خب set of دوباره همون داستان داره تعریف میکنه. میگه حالا door on his left. در سمت چپ و ما دوباره میریم در سمت راست. ریدم به داستانت. No! Why did you do that? Quickly, hurry. باز ریستارت شد. Behave exactly as Stanley would. انقدر در سمت راست میرم دهنت آسفالت شد. First, I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my دهنتو سرویس میکنم. صبر کن. right. بازم از در راست. Stanley came to a set of 2 open برو راست. doors. He entered the door on his left. آره دوباره از راست میریم. No! No! Why did you do that? Quickly, hurry. نمیشه مثل اینکه حاجی 5 بار اینجوری رفتم نشد. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. نانو مینیا مینیا. Stanley came to a set of 2 open doors. He entered the door. You talking Russian? I don't understand Russian. Oto? اوکی خب این دفعه الان دیگه باید چپ برم. گوش کنم یه بار دیگه هم حالا میریم اینوری برینم بهش. No! Quickly, hurry. ریست میشه. نه نمیشه. فکر کنم باید از چپ برم. Exactly as Stanley would. بس واقعا باید چپه برم. Responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he خب چپ دیگه این دفعه واقعا چپ میرم دیگه. واقعا خسته شدم. بسته شد. این با این بود، این با این بود، این با این بود. یه لحظه سر بریم. خب باز اومدیم اتاق جلسه. هیچکی نیست. همون اتفاقای قبلی داره میفته. اینجا چی نوشته؟ How to solve a dispute with the coworker. خب اینجا واقعا چیزی نیست که من دستکاری کنم خراب کنم داستانشو. نه مجبورم فکر کنم همون مسیر رو برم. همین مسیر رو میریم. پله ها رو باید بریم. یه اتاق رئیسش رفت. دوباره برگشتیم همون مرحله که اتاق رئیس بود. فکر کنم این دفعه رمز رو باید اشتباه بزنم ها.
هر کاری گفت برعکسش بخواه. آخه نمیشد دیگه، یه سری بعضی جاهاش واقعا نمیشد. بعضی چیزا هم هستن خارج از تفکر اون من میشد انجام بدم. مثلا میگفت تلفن رو بردار، من رفتم تلفن از پریز کشیدم بیرون، اصلا جز داستانش نبود. و عجب مغز چیزی داری تو. خب باز برمیگه اینجا عوض شده، اینجا عوض شد، اینجا عوض شد. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, until he saw the door with a voice receiver next to it. Surely behind this door lay all the answers to his questions. And beyond all, جواب همه سوالاتشو میگه اینجا پیدا کرد. he had seen it on his boss's computer just last تو week. کامپیوتر رئیسش دید. 115. Was this the code to open the door? 115 رمزش بود. There was only one way to find out. Stanley had been trained never to speak up, but now he would draw from میگه باید رمز رو همینجا با اسپیکر بگی، به میکروفون بگی. a sharp breath and یه نفس عمیق کشید و کد رو گفت. نمیخواد کد رو بگه، یا روش دیگه باید پیدا کنم. کد رو نمیگم بهش. Stanley spoke the code. Night Shark میگه باید این کد رو بگه. spoke it into the receiver. Right این there. کد رو باید بگی. نایت شارک 115. نمیخوام من اون کد تو رو بگم. من I'm sorry, is there a problem? You didn't mishear me, did میگه you? آیا نشنیدی؟ Please speak the گفتم code into the لطفاً receiver. Otherwise کدو we بگو. can't get on with the story. This is a crucial step. میگه این یه مرحله خیلی مهمیه، دقیقاً باید همون کد رو بخونی اونجا. Okay, fine. You're not going to do it, but you اوکی، know what? من انجام نمیدم. Pretty humiliating to bring you یه this خیلی far. بده که این کار زشت رو انجام میدی، حرف منو گوش نمیدی، فکر میکنی کار بهتر انجام میدی. میگه فقط یه چیز ازت خواستم و حداقل یکم احترام بذار. حداقل میگه یکم. میگه اگر نمیخواستی بعد چرا تا اینجا اومدی؟ میتونستی اون یکی در رو بریم. چرا اومدی تا اینجا؟ حرف بزن، دهنت سرویس، حرف بزن. باز ریست شد. سی پیوش داغ میکنه. من این منو نشون میده. خودمو دارم میبینم. خودمو دارم میبینم. پایان داستان. Thank you for playing Stanley. تموم شد؟ تموم شد؟ یعنی چی؟ چرا این واقعا یعنی چی؟ داره التماس میگیره لطفاً برو اون دره، اینم گوش نمیکنه. یعنی چی؟ من الان دارم استنلی میبینم که هیچ تصمیمی نمیگیره، هیچ کدوم درا رو نمیره. پایان سومش بود؟ بدبخت راوی داستان جر خورد بس که گفت چیز کن، تو رو خدا. گریهش گرفته بدبخت راوی. تو رو خدا فکر کن حرف منو گوش کن. خب برگشتیم. حالا چی؟ ساعت هم همیشه همینه، 12 و 20 دقیقه است. 11 و 20 دقیقه است. بریم ببینیم. Stanley decided to go to the meeting room to check on his co-workers. خب من نمیخوام برم. خاموش شد. So the thought of total solitude was terrifying to him. واقعا اینجا نمیشه کار دیگه انجام داد. He couldn't find a trace of his co-workers. هیچ کاری نمیشه اینجا. یه رفت همه چی رو دستکاری کرد ولی هیچ تغییری ایجاد نشد. و داستان هیچ تغییری پیدا نکرد. یه استنلی رفت همه چی دستکاری کرد.
خب هیچ اتفاقی نیفتاد. خب بریم دیگه، مجبوریم بریم دیگه، چیکار کنم؟ اینجا کشوها، کمودا، همه اینا رو دستکاری میکنیم. اینو خاموشش کردم. این بازی 12 تا پایان داره. الان این پایانا رو الان من دارم میبینم. شنگولی مثلا الان 4 تا پایان دیدم فکر کنم ها. پایان سوم یا چهارم؟ سوم. هرچی گفت گوش نکن به غیر از اینکه مجبور باشه. بعضی چیزا اصلا من نمیدونم یه راه دیگه داره. مثلا اون تلفنه اصلا فکر نمی‌کردم که همچین چیزی بشه. خب که بشه از پریز کشید بیرون. آها چی شد؟ کامپیوترش یه چیزی شد زدم. درها همه بسته است. مجبورم فکر کنم از همون دره برم. Stanley clicked on literally every single door in the office. تمام درهای اتاق زد. یه چون راههایی که بهش میدیم و نمیخواد گوش کنه. دیگه بریم دیگه، چیکار کنیم؟ مجبوریم حرفتو گوش کنیم. اینجا هم چیزی نیست. تلفن. درو بستم پشت سرم. جالب. تمام درها رو میزنم. واقعا باید باز رسیدیم به این دره. باز رسیدیم اینجا. با این دفعه بذار ببینیم همون چیزی که پایان بودش اتفاق میفته. مثلا من گوش نکنم نرم. همین اوکی، اشکال نداره. مثلا کال آف موبایل بودیم کی بود؟ یا مثلا رول پلی میرم کی هست؟ راه پلی پایین؟ راه پلی داشت؟ شادو؟ چرا نمیگه؟ حرف بزن بگو. بازم راست میرم. بازم عوض شد. شده این داستان اول دوباره مثل اولش شد. دوباره مثل اول شد. The lounge was sublime, a work of art. What was it about this room that called so deeply and so personally to Stanley? Its grace, its subtle charm. میگه اینجا چه لذتی داره برای استنلی که اومده اینجا. It was something deeper. استنلی میدونست اینجا یه اتفاق مهمتری هستش که چیو بردارم؟ هیچی نیست که برش دارم. Yes, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating. میگه باید واسه چی اینجا باشیم؟ باشه میرم بابا، زر نزن دیگه. Back to business. Stanley took the first open door on his left. خب باز میگه این در سمت چپ برو. چی کار کنم؟ صبحان سلام. چی اومدیم؟ این ور برم؟ این ور. بازم گوش نکنم حرفشو. نه گوش نمی کنم. خب تا اینجا رو تکراری نشون میده دیگه، چیز جدیدی اتفاق نیفتاد. دقیقا همین رو رفته بودیم. اونجا که پیش تلفن بودی بپر پایین. نمیدونم کجا رو میگی، بذار برم ببینم. بیفتم پایین. آها. But in his eagerness to prove that he is in control of the story and no one gets to tell him what to do, Stanley پریدم پایین. platform and plunged to his death. Good job. خودشو کشت. میگه آفرین خودتو کشتی. ایول. همه فکر میکنن تو خیلی خفنی. تاینو. یه پایان دیگه بود. But Stanley simply couldn't handle the pressure.
What if he had to make a decision? What if a crucial outcome fell under his بازم 11-20 دقیقه است. He had never been trained for that. No. This couldn't go anywhere except badly. The thing to do چیکار now کنم باید همین. himself is to wait. درو بستم موندم این تو. In here I can be happy forever. میگه من میمونم توی این اتاق و همیشه خوشحال میمونم. استنلی منتظر شد. ساعتها گذشت. سالها گذشت. هیچ وقت هم چیزی به کسی نگو. Beyond any doubt was that if he waited long enough, the answers would come. Eventually, someday, they would arrive. Soon, very soon now, this will end. He will be spoken to. He will be told what to do. Now it's just a little bit closer. Now it's even closer. Here it comes. خب نزدیک شد میگه حالا بیا. اینم اتمام بعدیش بود. پایین بعدیش بود. این فرق کن. All of his co-workers were gone. What could it mean? میگه همه کارمنداش رفته بودن. Perhaps he had simply missed a memo. شاید میگه یه پیامی رو فراموش کرد. یه در اینجا بازه فقط. راه دیگه ای نداره. میگه همه چی رو دست زد ولی یه در دیگه پیدا کردم. ایول. وایت بورد. میگه سلام خوش اومدی به پایان وایت بوردی. درو ببندم. درو ببند. پایان وایت بوردی چجوریه منظورش؟ یعنی چی پایان وایت بورد؟ تموم نمیشه اینجا؟ پایان وایت بورد. عجب. خب این درها که باز نشدن، این دری که اومدیم اینا هیچ کدوم نمیشه، مجبوریم همینو بریم. باز رسیدیم به همین دوتا در. برم چپ. چپ راست. نرم چی میشه؟ نرم میخوای چیکار کنیم؟ راه دیگه ای نیست. گلدون از راست. بازم فکر کنم برمیگردیم همون مراحل رو تکرار میکنیم. با دوباره همون شد که ولی هر سری چرا تغییر میکنه. Standing now in this incredible room, Stanley for the first time understood true happiness. Then the feeling went away and he felt sad again. خب بعد دوباره رفتیم ادامه میدیم. دیگه در سمت راست رو میره و باز هم نمیرم، بازم گوش نمی کنم. خب بچه کدوم راه رو گفتیم؟ شهریار بالاخره گوش بدم یا گوش ندم؟ هر دو رو تست کردم. اینجا میگی راه رو هست. کی گفت یه راه رو هست؟ یکی گفت راه رو هست اینجا. چیکار کنم؟ گوش نده. بازم بپرم پایین بمیرم؟ چیزی میشه؟ یا ادامه بدم؟ Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. بپرم این پایین ببینم چی میشه. بپرم این پایین. اینجا فرق داره. این دفعه میپرم اینجا. میپرم اینجا. آره. بله داستان رو عوضش میکنم. چی فکر کردی؟ بله هرسش گرفتا. اعصابش خراب شد. مرسی تو. ما یه مسیر دیگر داریم. بذار بهت نشون بدم که من طرف تو هم. من دارم راست رو میگم. یه فرصت بهم بده که بهت نشون بدم که تو طرفدار تو هم.
نه بذار فرصت بدیم بهش. نه فرصت نمیدیم. خب خب حالا میگه مهمه، گوش کن. از در قرمز رفت. آیا بره یا نره؟ در قرمز برم یا نرم؟ راه سومی نداریم؟ پرسپولیس یا استقلال؟ پرسپولیس یا استقلال؟ آبی رو برو. شهریار برو. آبی رو. میگه شاید اشتباه فهمیدی، منظورم این بود که از در قرمز رفت. باشه قرمزه دیگه، این قرمزه. هزار تا علامت کشیده میگه در قرمز. دقیقا اینجوری میگه، نگاه با همه ایما اشاره ها زده در قرمز. این شکلیه. نمیخوام در قرمز برم، چرا مجبورم میکنی؟ از این پشت میرم. میگه باشه برو. باشه من باید قرارم، هر جور دوست داری خودت برو. این ته میری میافتی میمیری دهنت سرویس میشه. حالا برو برو. به من چی اصلا؟ دقیقا همینجوری میگه به من چی؟ به من ربطی نداره. خواهی برو بمیر. به به یه جای خفن منم. ببین اینجا هیچ چی نیست. ببین دقت کن، اینجا تموم شد. یا همینو میخواستی؟ ببین هیچ چی نیست. واقعا میخواستی داستانو واسه همین خراب کنی؟ یا این همه زحمت کشیدم واسه تو. کمکم کن که درستش کنیم دوباره. واقعا میخواستی چی ببینی؟ میخواستی ماشین ببینی؟ میخواستی چی ببینی؟ بیا اینی که من میگم و انجام بده. دقیقا اینا رو میگم. خب اوه یه دیزاین جدید. میگه آپشن سوم دارم بهت میدم. میگه یه آپشن جدید بهت میدم، برو یه دوری هم اینجا بزن ببین اینجا چه خبره. برو یه اینجا هم یه چرخی بزن ببین چیه. برم؟ نمیخوام برم، حرفشو نمیخوام گوش بدم. در سمت راستی برم ها. برو ببینیم چیزی هست. آخه راویه داره میگه، حتما بده دیگه، نمیخوام حرفشو گوش بدم. برم؟ اوکی اصلا میگه برو ما میریم. Okay, I'm going to stop you there. Now, tell me about your experience with this. میگه تا حالا تجربت چجوری بودی؟ امتیاز بده. Benefited from allowing you more choices. Feel free to be honest. میگه راحت باش، بگو کدومشو. امتیازت چیه به بازی؟ چند بدم بهش؟ 1 بدم؟ بازیش چرته. A 1? I mean, I can understand if you had reservations for ways the game could be improved to more fully express itself mechanically and artistically, but a 1? That's not even helpful. What am I supposed to do with that? خب میگه باید چی کار کنم ولی 1 دادی امتیاز به من. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. خب میگه الان یه ورژن جدید درست کردم. حالا بیا یه ورژن جدیدو برو. 5 نزدم بچه، 1 زدم. خب من چندمم لیدر؟ اوه من کجام؟ بذارینم آخری هم من. به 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 9328 میم. 9328 میم پلیرم. خب در درست. خب این در رو رفتم. در سمت راستی رو برم.
Now, would you باز say برگشتم اینجا. competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? نه. Again, honest answers, please. یک. I nearly forgot. I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a نه امتیاز نمیدم بهش. باز ریده با این حرکتش. taking a look at it, would you? Perfect. Let me boot it up. خب میره بازی جدید. In this game, the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, میخواد بازی رو جذاب کنه. میگه بچه داره میره به سمت آتیش، بعد تا این دکمه رو بزنی که نره سمت آتیش. یه راه دیگه باید پیدا کنم فکر کنم. I think the art world will really take notice. بنظرم آتیش رو باید خاموشش The کنم. message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why don't you give it 4 hours of play to make sure it's effective? Be sure to keep notes on your experience. و همش باید بزنیم بچه بره عقب. نرو یا ابوالفضل نرو آتیش. باید چی کار کنم اینجا؟ یه راه ثانویه. برو آتیش بگیر اصلا. به من چه؟ جهنم. بمیر. You heartless bastard. عوضیه. Babies are purely to یا بچه بعدت میاد بردی آتیشش زدی. I don't know what to do. I'm completely out of ideas. I can't think of a single راه دیگه ای نداشتم شنگولی. for me. I'm not even going to try. I'm out. I'm done. It's over. میگه من قهرم اصلا میرم. مرسی بابت بازی. خدافظ. Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game just to ease the pain? Let's see. چرا بازی یکی دیگر رو نگاه نمی کنیم؟ بریم بازی یه نفر دیگر رو بازی کنیم. Yes, this seems like it'll work. Let's give it a shot. بذار یه تلاش بکنیم. ماینکرافت. Stanley, is this any better? که ماینکرافت. A game I had absolutely nothing to do with. But is it enough? Tell me that, یه Stanley. خوبه. Will it ever be enough? Well, I'll say this. ماینکرافت. Things for you. From now on, I will only create to fulfill a greater artistic purpose. Watch this, Stanley. I'm going to بذار build a بپرم house. خب. بذار بپرم خب. زهرمار. Here, no, here, and then. داره چی درست میکنه؟ ماینکرافت درست میکنه. Let's see, what does it need? Yes, of course, and just to finish it all این تو. off. Yes. میگه من برم این تو. Complete. خونه ساخت مثلا. Look at it. Gaze upon my work of art and feel ashamed at your own. دقیقاً خود ماینکرافت رو ساختن چه بود؟ But you've only seen it from the outside. You've only gotten half the experience. Please, step inside and make yourself. میگه برو اون تو. خب من نخوام برم اون تو باید چیکار کنم؟ راه دیگه. من چجوری میتونم نرم اون تو؟ هیچ راهی ندارم باید برم تو. نمیره. Isn't it grand? Isn't it perfect? میگه عالی نیست. Wait, that's it. We must rebuild it out of diamond. میگه از چیز باید بسازیم، از الماس باید بسازیم. همه چی رو از الماس. We have to go mining. خب میگه بریم ماین کنیم. ماینینگ کجا بریم ماینینگ؟ این ماینکرافته. خود ماینکرافته. وای. Oh my, it looks like it's going to get a bit dark. Have you brought a light? نور میگه چراغ آوردی با خودت؟ چراغم کجا بود آخه؟ چراغ ندارم اینجا تاریکه هیچی نمیبینم. چجوری چراغ بزنم؟ Oh no. This is far more open-ended than I had in mind. میگه اصلا فکر نمی کردم اینقدر گستره Something that makes you feel بیفتم بمیرم. This won't do at all. 1 out of 5. Even the diamonds couldn't save this one. بیفتم بمیرم. Game. دوباره ریستش کرد. خب داشت میرفت دیگه. تازه داشت جذاب میشد. امتیاز میدادم بهت.
Yes, I don't even know what this game is, but I love it. اینجا کجاست دیگه؟ Trapped in a glass box with no way out, listening to me talk. Oh, it's inspired. I couldn't have done it any better myself. What is باز کن بابا، بذار من بیام بیرون. Okay, now I'm curious. Let's go find out what the hell this is. خب باز کردی، مرسی. آها بچه ها گفتین چیز داره توش. بازیه، اسمش چی بود اسم این بازیه؟ پورتال دقیقا داره. اینجا بسته است. جی شاید باشه دیگه، تموم شد. اوه پورتاله ایوان. به باهوش. من اصلا همیشه اینجوری باهوش. چرا در رو بستی؟ برم پایین. چی شد؟ برگشتم همون جای قبلی که. ای بابا چه تاریکه اینجا، چی معلوم نیست. خفه شد چرا رابی؟ اومدم توی راه رو. از این دره چقدر تاریکه، هیچی دیده نمیشه. چراغ با چیه؟ چراغ نداره که. چرا حرف نمیزنه یارو؟ قطع شد، خفه شد، قهر کرد. این همون مسیر چیزه، آفیسه ولی سیستمش فرق کرده. اومدیم اتاق کنترل. چقدر تاریکه. چی کار باید بکنم؟ اینا روشن نمیشن؟ نه روشن. برگردم دوباره. I wonder what he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. I wonder if he's happy with his میگه اگه داستان خودتو میرفتی اینجوری میشد. بیا خسته نباشی، رفتی داستان خودتو حال کردی. Understand soon what I was trying to tell him. He needs me. غور میزنه. Someone who will wrap everything up at the end to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh yes, I'll be back. There's no other way. برمیگردم. After it all comes to a close. بذار این بازی تموم بشه. اینجا برمیگردم. الان به زودی تموم میشه. Very soon. میگه تموم میشه. I can wait. یه صبر میکنم تموم بشه. منم صبر میکنم، اصلا مشکل ندارم. لودینگ. فکر کنم پایانم 8 بود. باز برگشتیم همین. باز در رو بستم، گیر کردم که. What if he had to make a decision? باز کن بابا. دست fell under his responsibility. He had never been trained for that. No. تکراری نشه داستان. چقدر پایان داره، هر دری رو بری یه جور دیگه تموم میشه. Nothing will hurt me. Nothing will break me. In here I can be happy forever. چی اصلا داداش؟ برو داستان خودش. یعنی چی؟ Hours passed, then days. Had years gone by? He no longer had the ability to tell. But the one thing he knew for sure, beyond any doubt, was that if he waited long enough, the answers would come. این دوباره همینو تکرار میکنه که همون سری هم در رو بسته بودم همین اتفاق افتاد. Soon, very soon now, this will end. He will be spoken to. He will be told. به زودی تموم میشه، به زودی. Now it's just a little bit closer. اصلا نگران نباش. Now it's even closer. Here it comes. در باز میشه. دوباره ریست شد که.
واقعا تهش قرار چی بشه؟ این دفعه در رو نبندم. A soft wind blew outside and perhaps rain started, and if it did, it stopped shortly after. Stanley hoped that he would one day see weather. خب میگه الان دوباره برو همین مسیر رو. در رو بستم. اینو خاموش میکنیم. این درها هیچ کدوم باز نمیشن. دوباره همون مسیر رو قرار بریم. این دفعه حرفشو گوش کنم نه؟ هر سری اینجا رد میشم باید یه چیزی وارد کنم. یه دکمه رو باید بزنم اینجا. وارد of Bravia. Hello my friend. اما حسین برو سایت شکن بنویس فارسی DNS شکن بنویسی پیدا میکنی. داستان خود راوی رو برو. اوکی داستان خود راوی رو. Hello my friend how are you. از این به بعد دیگه دقیقا خود هر چی خودش بگه میرم. دیگه این همه اشتباه رفتیم ریده شد. در چپ. خب دیگه واقعا چپ رو میرم. خب هنوز هیچ کسی اینجا نبود. دوباره میریم این تیکه رو. میریم اتاق. اینجا باز شد. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. اینجا هیچی نبود و برگشت و رفت ولی بر نمیگرده. استنلی بر نمیگرده و اینجا باید یه چیزی پیدا کنه. وقتی راوی میگه اینجا هیچی نیست یعنی یه چیزی هست. میگه هیچ دلیلی نداره اینجا باشی ولی من میدونم اینجا یه چیزی هست. تو داری دروغ میگه. تو دروغ میگی. چیزی هست. من نمیدونم یه چیزی هست. سلام میشه بعد این بازی آره اوکی بعد این بازی میرم اگه بازی تمام بشه. Play the song again. Bavaria. I can't play the song because of the copyright issues. That was the first, the only time. خب باز مسیرش رو میریم دیگه همین چیزی که این گفت میریم. I can give you the name of the song. خب باز رفتیم اتاق رئیس. اینجا چیه؟ اکسیکتیو بستروم. حمامش مثلا قشنگه. حمامش چی نداره تو حمام؟ دستشویی چی نوشته؟ Money is the morning. پول صبح، پول بعد از ظهر، پول صبحونه است، پول همه چی. رئیسش پول نوشته باشه. خب حمامش هیچی نداشت. خب اینجا رو نرفته بودیم. اینجا چیه؟ اینجا چیه؟ اینجا چیه؟ آسانسور رو زدیم. جفتشو میزنیم. در باز میشه. حالا پایین بریم یا بالا؟ پایین. سلام من تازه اومدم. گیمرم کمک خاصی در خدمتم. مرسی. کمک چی؟ اگه بازی میکنی اد کن که بازی خاصی داری بریم با هم. هنوز بازی تموم نشد. این چقدر میره پایین؟ بسته دیگه.
وایساد. ده برگشتیم همونجا. این نبود. خب بریم بالا این دفعه. شاید باید خیلی منتظر باشیم تو آسانسورها. موزیک. تا کجا میخوای بری؟ خب وایس تا بست 300 طبقه هم باشه تا الان تموم شده دیگه. چه سریع برگشت سر جاش. چیه؟ اسلحه رو گرفته رو پاندا. استراتژی کار رئیسشه. خب اینجا که چیزی نبود. میریم یکی اتاق. کامپیوتر چیزی نداشت. خب باز اومدیم کتاب خونه. Stanley was once again stunned to discover not an indication of human life. What could it mean? Stanley wondered aloud to nobody. He began wildly tearing through papers on the boss's desk, pulling books off the shelf, looking behind paintings, desperate for clues to his situation. کتابا رو داشت میگشت. دنبال یه راه حل میگشت. What could its purpose be? تو کتابا This keypad guarded the terrible secret. رمز 2845 رو دوباره داره میگه. یه بار اینو رفتم دیگه نمیخوام برم. 2845. اینجا پیدا کن. یه رمز دیگه باید باشه. اون تکراریه. یه رمز دیگه باید پیدا کنم. رمز. Stanley just sat around twiddling his thumbs. Trying to input anything on the device was useless, since he could never possibly know that the combination دری باز نمیشه اینجا. چیزی دیگه غیر از اون رمز اون صندوق نمیخوام اونو بزنم. تکراریه. 2845. مجبورم اینو بزنم. پیانو. آها پیانو رو ندیدم چیه. این تو میتونم برم. این تو. اینجا چیزی باز نمیشه. پیانو رو نزدم. But it turns out that the panel's emergency override kicked in. چی شد؟ گفتم یه راه دیگه هستش. پیانو بود. اون سری با اون رمزه رفتم اینجا اومد. این دفعه با پیانو باز شد. نیما آره الان آپاراتم هستم. اما حسین ببین شکن گفتم سرچ کن شکن تو گوگل. شکن DNS. تونله بشین برو. تونل کجا بود؟ تونل ندیدم. تو شومینه هم نرفت شنگولی. بازم اومدم تو این راهرویی که اون سری رمزه. حالا بذار رمز دوباره بزنم. 2845 بود. خب رمز درسته ولی هیچ فرقی نکرد. همین در نهایت باز میشد. ستا چی اینجا تابلو؟ اون سری اینجا رو رفتم پایین ببینم راه دیگه نداره. تاریک اینجا. خیلی تاریکه چی نمیبینم. در نهایت فکر کنم باید همینو برم دیگه. هیچ راه دیگه من نمیبینم اینجا. اوکی آسانسور میریم پایین. سلام برو اویل 7. اویل 7 هم میریم. اویل 3 هم میریم. 7 هم میریم. 2 هم میریم. خب دیگه حرف نمیزنه راوی. خفه شده. اینجا تکراریه که اینجا نوشته اسکیپ. فرار از این سمته. اون سری اون ور رو رفتم. خب این دفعه فرار میکنم.
من میخوام فرار کنم. فرار. This passageway had the word escape written on it. The truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. میگه با اینکه اونجا نوشته بود اسکیپ، ولی اگه استنلی مسیر رو بره تهش مرگ خیلی فجیعی رو خواهد دید. میگه اون در هنوز بازه، میتونه دوباره برگرده، فرصت داره برگرده. میخواد برگرده؟ نه، این دفعه یه مسیر جدیدی میخواد بره. همچنان میگه پایه بود که مستقیم بره. خب در باز شو ببینیم مرگ واقعی رو میبینیم. میمیریم. اسکی راست میگه یارو. مردیم واقعا ها. نمردم. چی شد؟ چی شد؟ قطاره؟ او پرسه، دستگاه پرسه جلو. او دستگاه پرسه. کمک. نه خب. آها باید بخوابم زمین فکر کنم. باید بخوابم زمین. شت. کمک ولم کن. نه شت. پرس شدیم. کمک یا ابوالفضل. بخواب. Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. یه ماشین تمام استخوناشو پاچوند به هم و لهش کرد و مرد بلافاصله. خب الان چی شد؟ عوض شد راوی داستان. استنلی میگه نابود شد. راوی زنه شد که. خب من اگه مردم پس چرا الان اینجا؟ Stanley Parable. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game back in his office as alive as ever. دوباره میگه باید برگرده. یه واقعا هدف این داستان نویس چی بوده؟ که دوباره الان میرم تو آفیسم و بازی ریستارت میشه. اینجا کجاست؟ میگه وقتی همه مسیرها از قبل برای تو پیش بینی شده و همه چی از قبل داستان نویسی شده، دیگه مردن هیچ معنی نداره. اونجا بی معنی میشه مردن. میبینی؟ میگه از لحظه‌ای که بازی رو استارت کرد استنلی حواستون بود که مرده بود. عجب. این استنلیه؟ یه استنلی از همون اول مرده بود. این آفیسشه. از این آفیس میایم بیرون، میریم این مسیر راهرو است، از اینجا همیشه میریم اینجا، دوباره این آفیسه، از اینجا میریم اتاق چیز میتینگ، اینجا دوتا در است. دقیقا همینه. از قبل مثلا پیش بینی کردن میسازن یه همچین چیزیه. میگه ببین توجه داشته باش، این چیز داستانه. میگه که وقتی همه چی از قبل برای شما طراحی شده، یه مردن بی‌معنیه. تو میدونی تهش چی میشه. کامپیوتر استنلی. از این آفیس شروع میکنم. اینم چی نوشته اینجا؟ این میگه آفیسته. از اول بازی آفیس به این صورت بوده. میگه بعضی جاها سکشن بهش اضافه شده ولی این شکل آفیست بوده. دقیقا به همین صورت بود درا. بعد نوشته اینجا این دوتا در. نه بذار قبلش یه چیز دیگه بود. بایستا. قبلش میگه این راهروه، این کاریدوره. میگه اینجا چند بار عوض شده بود دیگه. بعد این دوتا در ببینم تا قضیهش چی بود. میگه اول بازی اومدیم این دوتا در رو طراحی کردیم. اصل بازی تو این دوتا در هستش. از این به بعد بقیه بازی به عنوان اکستنشن اضافه شد. اصل بازی تو همینجا بود. خب کامپیوترهای آفیس. آره این سه تا کامپیوتر بودن.
خاموشش کنیم. نشون میده دقیقاً بازی به این صورت ساخته شده. صدای بازی یه صداهاییه که توی بازی استفاده شده. فکر کنم ته بازیه دیگه، تموم شده. درهای بازی هستن، آفیس، درها همه بستن. دیگه چی موند؟ همه چی رفتیم. این دسکه دیگه با همه اینا طراحی شدن بازی. یه سری از اینا گذاشتن، کابینت ها، یه سری کامپیوتر، یه سری در و با همین کل بازی میگه با اینا ساخته شده. و اینم نویسندگان و دیزاینرهای بازی. واقعا تموم شد؟ چند من بریم از این ور ببینیم چی میشه. وقت رول پلی بذار تموم بشه ببینیم واقعا. اینم اتاق رئیسه. امکان نداره اینقدر کوتاه باشه. یه 2 ساعت شد. ساعت آفیسه دقیقا. موزه است دیگه. اینجا یه موزه است که تمام اجزایی که توی بازی بود و اینجا گذاشته. دقیقا یه موزه است. چیز متفاوتی ساختن. اتاق اینجا هم اتاق چیز بود. اینم که پرینتره بود. اون رو نرفتم ببینم چیه. اینجا هر مرحله رو نوشته حالتشو. مثلا این منطقه این اتفاق باید اینجا بیفته، این اتفاق باید اینجا بیفته. این دوچرخه کجا بود؟ دوچرخه رو ندیده بودم. این دوچرخه رو ندیده بودم. بیابون اینجا رو من ندیدم. چرا اینجا رو نشون نداد بهم؟ Early development designed an ending where Stanley would end up in a battlefield. میگه اولش یه جوری ما ساخته بودیم که آخرش برسه به جنگ چیز جنگ فضایی برسه. بعد احساس کردیم که خیلی عجق وجق میشه. خب این انتهایی بود که در نظر داشتن. همین بود واقعا. جدی اگه این باشه میزنم تو سرتو. این همون لانج بود. این تلفن آفیس بود. این همون تلفنه بود که من جواب ندادم. تایمر. توضیحات همش هم نوشته. چقدر بزرگه این. آپشن ببین. آپشن اول بود اگه از در سمت راست بری میرسی به لانج، دوباره برمیگردیم اینور. تمام آپشن ها رو از چه باحال کل بازی دوباره اینجا ساخته، چیزشو نشون میده. زدینگ اینجا چی؟ اینجا رو ندیدم. خب دیگه چجوری بته؟ اکسیتش اونوره. اینجا رو شبیه چیزه. جان چی شد؟ یه چیز زدم روشن شدیم. بازم بیا. شبیه مانیتوره استریمه. اینجا آسانسوره. خب اینجا خروجیه. آره دیگه بریم تموم بشه. یعنی واقعا تموم شده یا؟ این دوتا رو نگاه کن. این دوتا رو نگاه کن چجوری میخوان همدیگر رو نابود کنن، همدیگر رو کنترل کنن. همه آرزو دارن که آزاد بشن. بزنم خاموشش کنم. Can you see how much they need one another? میتونید ببینید چقدر اینا همدیگر رو نیاز دارن به هم. بعضی وقتا یه سری چیزا دیده نمیشه. واقعا هیچی دیده نمیشه. گوش کن که هنوز میتونی این دوتا رو نجات بدی. میگه اسکیپ رو بزن، کویت رو بزن، خارج شی. میگه میمیری الان. استاپ کن انتخاب کن، نظر بره، دوباره ده شدم. کویت رو نزدم.
این دختر چند راوی زیاده، اون یکی مرد الان یکی اومد. تموم شد واقعا. جان ده. یه چیزی، یه تصویری، یه صدایی. است که واقعا تموم شد، سیاه شد همه چی. گفت اسکیپو بزن، کویتو بزن و گوش نفکنم مردی دیگه. وقتی بمیری اینجوری میشه دیگه، همه چی سیاه میشه. واقعا همین بود؟ مثل که همین بود. مثل که تموم شد. تموم شد. هیچی نمیگه. خب یه چیزی بگو من بفهمم تموم شده. برگرد به را برم. نیما تو بلدی؟ خب دارم میرم جلو ویکتور. اصلا هیچی نیست، هیچ نوری، هیچ بالا پایین، هیچی. بکنم تموم شده واقعا. عقب جلو این ور اون ور هیچ صدایی نمیاد. بکنم واقعا تموم شد. وقتشو بریم رول پلی. آره مثل که وقتشو بریم رول پلی. دیگه همه دکمه رو زدیم. چی شد؟ یه لودینگ اومد. شاید نباید میمردی. خب اگه نباید میمردم یه فرصتی بهم بده که دوباره نمیرم. یا میگن مثلا 100 تا پایان داره. بذار یه لحظه بریم ببینیم واقعا پایانش چی بود. برگشتیم به منو. سیستمشو ببین. این الان تصویر دسکتاپیه که من میبینم. اون کامپیوتر دوباره همینو داره تو اون میبینه. بعد تو اون دوباره یکی دیگه هستش. یعنی اصلا بازی همین بود. حسین داستان تموم شد. میتونی بیای یوتیوب از اول ببینی که چی بود. ولی کلا معنی داستان این بود که ببینید وقتی از قبل همه چی تعیین شده و داستان به تعریف میکنه، میگه که مثلا الان باید این کارو بکنی، الان این کار بکنید، زندگی و مرگ بی معنی میشه. منظورش این بود. خب بذار اینم این تهش همینه. خب بچه تصویر رو بیایم ببینیم. با این اندینگاشه. تمام پایانا شما دیدین؟ Stanley took the first. You hate babies or purely to spite me? اینجا آره دیگه همینم رفتیم دیگه. امتیاز رو دادیم. دقیقا ماینکرافتش هم رفتیم. اینم بازی چیز بود گذاشته بود.
مطمئن بشم که تهش Someone همین will بود. wrap everything up at the end to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's probably back soon. نه اینشو من ندیده بودم ها. And try the way. Get back. He needed to go. Right. اینا رو همه رفتم. Oh, that it's here somewhere. Okay then. It's an adventure. Come, Stanley. Let's find. آها این اندینگشو دیدم. اندینگ بعدیش هم چی بود؟ آها اینو ندیده بودم. Boss, admitting he had left his post during work hours. He might be fired for that. And in such a competitive economy. نیما فورت ندارم نه. All because he believed nothing occurred. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence. Example, automatically behind him were they simply repeating? And at last, it's for it. این تهش میبینیم. What a relief. Everything that I'm doing and thinking. اینجا رفته بودم. Now the voice was Please, it's all I want. I want my apartment exactly I am. Oh. اینشو من ندیده بودم. این پایانشو ندیده بودم. Stanley began screaming. Please, someone wake me up. My name is Stanley. اینجا رو I ندیده have a بودم. boss. I have an office. I am real. Please, just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black. اینجا رو ندیده بودم. سیاه شد. The story of a woman named Mariella. Gathered her belongings. ماریالا اینا رو ندیده بودم. But on this particular day, her walk to is what چقدر پایان داشت. اینجا هم که موزه. این تلفن کار نمیکرد. خیلی زیاد بوده پر. from him. And so the boss had assigned it an extra. با این موزه هم دیدیم. انتهای موزه هم که دیدیم چیزی نشد. All of his co-workers were gone. What could it mean? اینجا انفجاره. Decided to go to. انفجاره رو ندیدیم فکر کنم. It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless. اینجا انفجار داشته. Made humble. This is not a challenge. It's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. But I'm going to destroy it first. So seconds you have left to struggle. 30 seconds until a big boom and then nothing to your frail life. 22 10 4 3 2 1 اینجا هم تموم میشه. آره ولی جالب اینجاست که اینا بر میگرده به اول، ولی چیزی که من دیدم بر نگشته اول دیگه. ایناش هم دیده بودم. The lights rose on an enormous room packed with television screens. این تیکه ها هم دیده بودم. What secret did this place hold? اینا رو هم دیده بودم. این اتمامش هم دیده بودم. این بچه چی میشد؟ دو حالت گذاشته. In this game, the baby crawls left to خیلیه. ببین چقدر بود طول بازیش. 2 ساعت و 10 دقیقه بود. من چقدر رفتم؟ من 9:30 شروع کردم. 2 ساعت. desperation and tedium of endlessly confronting the demand but of ours. Notes on your experience. این دکمه رو نمیزه. چهار ساعت بعد اون دکمه رو میزد فکر کنم تو بازی. You got to this broom closet. You enjoy doing so much in this room. Please take your. The most خب serious. اینجا کجاست؟ اینجا من نیومدم. The talk? Are we not in the serious room this very moment? I spent an absurd less serious than this one. اینجا رو ندیدم. There was not a single person here either. آخرش فکر کنم همون چیزی که میشه که برای ما اتفاق افتاد. اینجا که همون اول اومدیم. Each bore the number of an employee in the building.
اینا همون اول اومدیم. موزیک داشت. این اصلی آخرشه. چیکار کرد؟ اینجا رو اومدم ولی چرا این تموم شد؟ مال من نشد. بعد برمیگشتم. نباید میرفتم. نرم فکر کنم تموم میشه بازی. خب پس کی؟ در باز میشه برمیگردم تموم میشه. اینجا رو من اشتباه کردم اونوری رفتم. برمیگشتم. اینجوری بکنم باید تموم میشد. باید اینجوری تموم میشد. حالا دیگه ما بالاخره تمومش کردیم.